سلام، من لوسیفر هستم. خوش اومدید به ویدیو امروز. امروز میخوایم با هم دیگه یک موزپد گیمینگ بسازیم. مسائل مورد نیاز واسه ساختن یک موزپد رو قسمت بعدی توضیح میدیم. بریم ببینیم چی میشه. خب، وسایل مورد نیازمون واسه ساختن این موزپد گیمینگ: یه دونه تخته خیلی نازک، من 3 میل انتخاب کردم، بهش لینکش هم میگن، سلای هم میگن. یه دونه پارچه به اندازه تختمون واسه روی تخته، یه دونه چسب ماتیکی، یه دونه هم چسب تفنگ. خب، تو مرحله اول میریم برای چسب زدن تختمون. بعد از اینکه چسبمون رو به قسمت چوبی تختمون زدیم، حالا نوبت پارچه است. تو انتخاب پارچه‌تون حتما دقت کنید که یکم پارچه‌تون کلوف باشه، هم به خاطر چسب هم به خاطر موستون.
دیگه آخرای چسب زدنمون بود که یهو تلفات زانوی ویدیو کلیپ. بله چسب پاچید تو چشش. بیچاره. البته چیزیش نشد، نترسید، سالم. خب رسیدیم به قسمت جذاب ویدیومون، گیمینگ کردن مثبت. واسه این کار به سیم نیاز داریم، سیم معمولی. الوایر من استفاده کردم برای رنگ دور مثبت و اما منبع تغذیه‌مون من از پاور سیستم قبلیم استفاده میکنم، چون حالا میخوام چند تا چراغ دیگه هم اتاقم اضافه کنم و از این میخوام بری بگیرم. ولی شما میتونید از آداپتور و هر چی که AC رو به DC 12 ولت تبدیل میکنه استفاده کنید. واسه اینکه پاور رو روشن کنیم، یعنی موقعی که کلیدش رو فشار میدیم پاور روشن بمونه، باید این دوتا سیم رو تو قسمت 24 پین، سیم سبز و سیاه رو به هم دیگه متصل کنیم، همینجوری که داریم مشاهده میکنیم. قسمت 24 پینا سوم و چهارمی، این دوتا رو به هم دیگه وصل میکنیم که هر موقع کلید رو زدیم روشن بمونه. خب حالا چجوری این الوایرمون رو وصل کنیم به پاور؟ روی قسمت 24 پینمون یه سیم زرد رنگ داریم. سیم زرد رنگ برای ولتاژ 12 ولته و یه سیم سیاه رنگ هم کنارش هستش واسه سیم دوم یا همون سیم گیرندمون اتصال به زمین. حالا تستش میکنیم و بعد حالا میرسیم به مرحله آخر، یعنی چسبوندن الوایر به مثبت.
خب بچه‌ها اینم از موزپد گیمینگمون. امیدوارم که خوشتون اومده باشه. لایک و سابسکرایب یادتون نره. حتما چنل ما رو به دوستاتونم معرفی کنید. مرسی. پیس اوت.